از همون لحظه که عاشقت شدم تو رو خواستم. چجوری من اعلام میکنه؟ چجوری؟ یه بازیکنان تیم ملی والیبال کشورمون رو دیدید. این هم نمای زیبا از ورزشگاه 12000 نفری آزادی که این شبها و این روزها واقعا مملو از تماشاچی و مردمی است که یک لحظه سراپا از تشویق نمی ایستن و باور شاید نکنید از ساعت 3:30 بعد از ظهر یه جورایی دیگه سالن در حال پر شدن بود و دیگه جایی برای سوزن انداختن هم نبود و تا لحظه آخر هم این هوادارهایی که میبینید در هیچ کجای دنیا اینجوری نیست، ایستاده بازی رو تماشا میکنن و عشق میورزن به ملی پوشای خوب والیبال کشورمون. دو تیم رو میبینید آماده هستن، پروتکل قبل از بازی قرار هستش که اجرا بشه. داور اول آقای کاکادور هست و داور دوم هم آقای جعفرعلی از بحرین، داور اول هم از برزیل. یه ذره نگرانی هست از بابت اینکه آقای کاکادور یه جورایی انعطاف پذیر هست نسبت به جعفرعلی در تغییر نظرات و رأی‌های خودش. حالا باید ببینیم که قضاوت این دیدار دوم که حساسیت بسیار بسیار بالاتری داره نسبت به بازی اول، چرا؟ چون اصلا لهستان فکر نمی‌کرد، تصور نمی‌کرد که با این شرایط و با این تفاصیل بتونه مغلوب بشه و مغلوب بره به هتل محل اقامتش. الان اومدن که جبران بکنن. از سالون هم من مطلع شدم که کرک بازیکن خوبشون یه مقدار خیلی محدودی گرم کرده، کار با توپ نداشته و نشون میده که آقای آنتیگا و کادر فنی تصمیم ندارن که از اون استفاده بکنن. خب سرود رو داشته باشیم، در خدمتون خواهیم. Islamic Republic of Iran. نسل 3 و 4 اینترنت همراه،
بدون محدودیت سرعت با بسته‌های جدید و متنوع متناسب با نیاز شما. ایرانسل ارائه دهنده سریع‌ترین اینترنت همراه کشور شما را به تماشای این مسابقه دعوت می‌کند. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و شب بخیر عرض میکنم خدمت بینندگان عزیز و ارجمند. قبول باشه انشاءالله تا آتای واداتون یک شب دیگه با شما خواهیم بود، یک شب به یاد ماندنی در سالن 12000 نفری مکتب وحشی آزادی. بهتر بگم چه مهمونی با شکوهی شده تو این لحظه‌ای که همه هموطنان ما منتظر هستند، چه در سالن و چه در پای جیرنده ها که بازی رو تماشا کنن. امیدواریم که با برد تیم ملی کشور ما هم به پایان برسه این شب به یاد ماندنی. جا داره در همین ابتدا هم به پیشکسوت گزارشگر والیبال جناب آقای محتشمین هم تسلیت بگیم به جهت فوت ناگهانی برادرشون. آرزوی صبر و بردباری میکنیم و برای اون مرحوم از خداوند متعال توفیق روزافزون در سالهای بعد برای ورزش والیبال که بالاخره آقای محتشمین جزء پیشکسوت‌ها هستند. امیدواریم که روح برادرشون هم شاد باشه. شش بازیکن تیم میهمان یعنی لهستان معرفی میشن با سرمربیگری آقای آنتیگای فرانسوی. باید بگم که باز هم در ترکیب اصلی یار شماره 6 بهترینشون یعنی کورک به جهت همون مسئولیت حضور نداره. لهستانی‌ها گفته بودن که شاید بتونن این بازیکن رو به این بازی برسونن، اما این اتفاق فعلا که نیفتاد و جز 6 نفر نیست. در اون طرف هم 6 بازیکن شروع کننده تیم ما با یک سبک و سیاق خاصی که حالا هر کدوم یکی یه توپو در اختیار دارن و توپا رو پرتاب میکنن در بین جمعیت. محمودی معروف، میلاد عبادی‌پور، میرزا جانپور، مرندی، معادل غلامی شش بازی کننده شروع کننده تیم ما هستن در این بازی که بازی مطمئنن سختی خواهد بود. ما بازی اولمونو 3-2 بردیم، 2 امتیاز ما گرفتیم و 1 امتیاز هم تیم لهستان. چهره آنتیگار هم یه لحظه با هم دیدیم، سرمربی تیم ملی لهستان خدمت رو هم عرض کردم، مربی 39 ساله‌ای که یکی از بازیکنان خوب تیم ملی فرانسه بوده. حداقل گفتم 306 بازی ملی تو کارنامه‌اش داره این مربی. سال 2013 اکتبر سال 2013 به جای آناستازی اومد. بازی رو باید لهستانی ها شروع کنن. داور اول امروز اندرسون کاکادو رو از برزیل و داور دوم جعفر علی از بحرین جاشون عوض شده. بریم به بازی. بازی آغاز شد. شهرام محمودی اول امتیاز رو به دست میاره. همچنان پرشور و پرهیجان، باز هم مثل شب‌های گذشته هموطنان عزیز و تیم ملی ما رو تشویق می‌کنن. امیدواریم که این بچه هم بتونن یک بازی تماشایی به نمایش بذارن. در یک سرزمین کشور ما شهرام محمودی توپگیری از میکا به دنبالش لومچ، یه ضربه از میکا به دستان عادل غلامی که برخورد می‌کنه، امتیازش برای لهستان به دست میاد. روسیه که دوتا بازیشو به امریکا باخت و یه جورا خیال امریکا رو راحت کرد. کوبیاک یه پا دست میلاد عبادی‌پور، لومچ به دنبال تو برای میکا تیمی در زمینتون ما یه ضربه محکم و پرقدرتی که در بازی قلب به عنوان امتیاز آورترین بازیکن شناخته شد.
دریافت باز هم بکنه ناقص دست میده لهستان یه پای خوب از شما در مقال میکا اون رو دفاع میکنه 3-1 حرکت رو میبینید سه مدافعی که اجازه عبور توپ رو به میکا نداد بازیکنان لهستان معترض هستن که جمعیت با حالا یا موبایلشون یا دوربین میشه فلاش نزنن که برای دریافت تیم مقابل سخت میشه این کار حالا تذکری رو به جمعیت میدن و داورم که بازی رو نگه داشت تا شرایط شرایطی بشه که تیم میزبان در واقع بتونه دریافت اول رو انجام بده شهرام محمودی اینم دفعه وسط ما موسوی حالا سه دوستت میشه نیکا لومت اصلاح دیبا بیانیک یک حرکت سرعتی رو ازش خوب استفاده کردن لهستانی ها نگاه کنیم با هم از بغل دست دفعه وسط دیپو دور نگه میدارد دستان دفاع خوده بیانیک ماتئوش بیانیک خوب رو میزنه خیلی قشنگ زد لوماچ خب علامه خطایی تور میشه از مدافع تیم ما جعفر علی از بحرین این خطا رو اعلام میکنه 3-3 برابر میشن نسبت بازی اول بازی مطمئنن ساعت خواهد به همون بازی خودش 3 ساعت تور کشید میکا یه بار دیگه خوب سرویس زد سعید معروف برای شهرام محمودی دریافت ناقص بیانی باعث میشه تا امتیاز تو به تیم ما برسه این چهره بیانی کرد جوان 21 ساله‌ای که 2 متر و 10 سانتی‌متر خیلی هم آینده داره سعید معروف هم با شهرام محمودی صحبت میکنه صدا به صدا میرسه واقعا میرسا چانپور بازیکنی که بازی اول خیلی تحصیل گذار بود خیلی که دیدنیه او به سختی توپ رو عبور میدن موقعیتی عالی برای بچه با فراجه باید بزنه ضربه رو همین کار انجام میده خب داور اول میگه به دست مدافع خورده خط جفتار هم اعلام میکنه ببینیم خب درخواست بازگیری صحنه رو که آنتیکا نکرد کوواچ هم میگه به دست کسی نخورده داوران خط از این ضربه میلاد عبادی پور بالاخره امتیاز به ما داده میشه 5-3 خطا هم که گفتم از کشور خود ما هستن و از کشور خوبت خواهم بود یه ضربه که به اوت میرفت دفاع موسوی خط اول آقای مسعود همدانی خط دوم آقای امیر حسین مشفقی خط سه آقای مرتضی مشهدی و خط چهار آقای نیما یزدان پناه داور سوم هم آقای علیرضا غریب 6-3 تیم ما درستش کردن درست 5-4 یه لحظه تابلو روی سالون امتیاز اشتباه داد تو داخل شد مشخص بود حالا آقای کوواچ میگه صحنه رو ببینن ولی خود بچه های ما میگن که تو داخل شده امتیاز الان 5-5 هست داور بحرینی میره تا ببینه چه اتفاقی افتاده آیا تو داخل شده یا اوت شده آمریکا دو بازیشو محفظ شد از روسیه ببره الان در حال حاضر 23 امتیازیه لهستان 17 امتیاز تیم ما 15 امتیاز روسیه هم با تنها 2 امتیاز اگر روسیه میتونه کاری میکنه حداقل
امتیاز از آمریکا میگرفت، خب برای ما خوب بود که اتفاق نیفتاد. برزیل هم داشتم که دو بازیشو در سیدنی استرالیا موفق شد استرالیا رو شکست بده، چهار امتیازی شد، خیالش هم راحت، هرچند خودش هم میزبان هست و از اون گروه سه تیم به مرحله بعد صعود میکنه، از گروه ما تنها دو تیم. سعید معروف صحنه رو هنوز نتونستن به قول معروف پیدا کنن. دوستانمون در از این زاویه نگاه کن، خب داخل شده از این زاویه که نشون دادن، بعد دوربین روی خط طولی هم هست، حالا چطور نتونستن نشون بدن این صحنه رو همکاران اون که نشون دادن. خب امتیازات برابر میشه، پنج امتیاز برای تیم ما و پنج امتیاز برای لهستان جاروس. سبشون میزنه میلاد بادیپور، جمع میشه تو زمین لهستان، از پشت خط یه زاویه با دقت رو میزنه، چهار یعقوب یاروش 28 ساله اوتر پاستور لهستانی ها. شش پنج لهستانی که یه جوری حالا با فضل هم نسبت به قبل خوب آشنا شدن، خوبش به تور میخورن، سرویس از دست میده تا یک امتیاز هم پشتبند بشه از دست داده باشه. شش شش امتیازات دو تیم هست. آنتیگا نگران اگر امتیاز از دست بده دو تا بازی آخرشو، شما هم باید بدونید دیگه با آمریکا داره. یه سرویس خوب از مستوی لوماچ به کار ما رو میبینه و این پاسو میده تا تک دفاع بشه. یه لحظه لوماچ زیر نظر داشته پای ما رو، حرکت یاروش رو دیدیم، یعقوب یاروش قدرتی زن که خوب همزد نیکا، او سرویس به اوت میزنه رافال. متوش میکا رو میبینید در صحنه، بازیکن سرعتی هم با 2.6 متر تیم لحظامت قهرمان 2014 بود، این بازیکن هم همراه تیم بودش رو در ترکیب هم قرار گرفته بود. 7-7 کاپیتان سعید معروف، دریافت خوبی نیست، تابیک بازیکن تاثیرگذار کاپیتان تیم لهستان. سعید معروف با بچه های دفاع صحبت میکنه، امتیاز 8 به دست اومده وقت ساعت فنی اول، اما آقای کوواچ باز هم درخواست بازبینی صحنه رو کرده، حالا به چی معترض هست؟ امیدوارم که این موارد که خیلی امال کرار تیم ها صحبت میشه این تمرکز تیم ما تأثیر نذاره. بله میبینید دستی که نشون داده میشه، این هم داور اول آقای فکادور از برزیل، منتظر هستن، خیلی هم طولش بودن، یه زمانی داره که سریع باید این صحنه انتخاب بشه و اعلام بشه. چهره نگران سعید معروف که در صحنه قبل هم معترض شد به دوستان ما در اون بخشی که صحنه رو بازبینی میکنن، به هر ترتیب باید ببینیم رأی به نفع لهستان اعلام خواهد شد یا به نفع تیم ملی کشور ما. دو تیم هم منتظر هستن، یه جوری هم سردم میشن دیگه، اینقدر طول کشید تا صحنه نشون داده بشه.
بازی اول هم خدمتتون عرض کردم واقعا دو تا داور دارن قوی نه رو برای این بازی ها در رقابت لیگ جهانی عرض می‌کنم داور قوی نبودن. آقای غریب هم میره تا یه جورای داور بحرینی رو کمک کنه. ناظر فدراسیون هم آقای شان ریت تایلندی هم نشسته و او هم منتظر هست. اتفاق خاصی که نیفتاد. حالا خوب به تور خورد و خوب به تور خورد. حالا چی شد نمیدونم احتیاط کنه تو که به تیم ما دادن. حالا کوبیا که با دوباره اول صحبت میکنه توپ به زمین خورد بعدش هم رفت خورد به تور. حالا نمیدونم به چی دستور تکرار سرویس رو میده امتیاز رو نمیده. دستور تکرار سرویس رو میده داور اول. بالاخره رأی داور اوله. سعید معروف یه بار دیگه باید سرویس رو بزنه. بیاییم بیرون از این حواشی بریم به بازی. کوبیاک لوماچ نیکا تکفو میشه به دفاع خوب در مقابل نیکا. هشتمین امتیاز به دست میاد و وقت استراحت فنی اول امتیاز هشت رو قرار بود اول لهستانی ها زودتر گرفته بودن که اتفاق هم نیفتاد با بازبینی صحنه و اعلام دستور تکرار سرویس. و این هم هموطنان عزیزی که یک پارچه از زمانی که تیم ما میزبان مسابقات شد در سال 12 حضور دارن و تیم ملی ما رو یک پارچه و یک صدا تشویق میکنن. همین تشویق هم میدید چقدر تأثیر گذار بود روی روند بازی اول تیم مقابل و بعد روند رو به رشد تیم خود ما که از این فرصت میزبانی نهایت استفاده رو کردن و تونستن حالا بازی اول رو ببرن. آمریکا رو در تهران دوبار شکست بدن. آمریکایی که گفتم روسیه رو راحت بود. سعید معروف رو میبینید با میلاد عبادی‌پور صحبت میکنه. میره از سرویس سعید معروف. یه بار دیگه امتیازات برابر هست. یک پیوتر نوواکوفسکی بازی اول یادتون چقدر سرویس خراب کرد. ببینیم باز هم سرویس رو تکرار میکنه. بله باز هم سرویس به اوت میزنه. این بازیکن میگه هنوز با جمع سالان هاشنا نشده. تعجب هم میکنم سر صورت شاید نشون نده ولی 27 سال سن هم داره. 9-8 نوماچ یه بار دیگه باز هم دفاع میشه. من تماسی رو عوض میکنم برای بیانیک مرندی. دست میلاد عبادی‌پور رفت. صحنه آشنا با هم دیدیم که اگر رها میکرد اون میتونست بگیره. حرکت آیسته عدیب خیلی راحت میتونست رو دریافت کن. لوماچ
خب در خدمتون هستیم تا مشکلمون انشالله مرتفع بشه و بریم ورزشگاه 12 ظرفی با آقای کرده همراه باشیم. برابر 10 در امتیازات. غلامی سرویس رو میزنه، دریافت در زمین لهستان، پاس به منطقه 2، زاویه موافق رو کاملا پوشش میدن بچهای ما، پاس به منطقه 2، یک بار دیگه دریافت در زمین لهستان، دریافت ناقص هست در زمین لهستان، جدال روی تور و این امتیاز برای ما، 11 امتیاز رو ما از آن خودمون میکنیم. یه مقداری تعلل‌های داوری و اشتباهاتی که دو داور داشتن باعث بانی شد که بچه‌های ما تو روحیه‌شون تأثیر بذاره، اما دارن برمیگردن. خب صدا آماده هست، آقای کرده همکار خوبم گزارش بازی رو تقدیمتون می‌کنم. موفق میشه یک امتیاز اینجا زودتر ضربه رو زد. بیانیک گوش به دست شهرام محمودی می‌خوره، امتیاز به دست میاد. 11 امتیازات دو تیم هست. اینجوری پای و پای گل رفتن یه مقدار خطرناکه. با یک دست برای میرزا جانپور، اون سمتن با یک دست کوبیاکی رو جمع میکنه. یه ضربه آروم به دست میرزا جانپور، توپ میخوره به اوت میره. دوازده یازده لهستان جلو میره. این ضربه که به دست دفاعی کنار که فاصله کم با خط طولی کم هست و بلافاصله امتیاز برای لهستان. یه جای خالی، بیانیک، میکا توپ رو عبور میده، دریافت و عبادی پور، سعید معروف و شهرام محمودی. مثلثی که خوب شکل گرفت در کسب این امتیاز. این صحنه رو عرض میکنم، به این شکل ضربه رو میزنه و امتیاز رو به دست میاره. 12 محمودی طبیعت به شم میشه، فرصت هست برای میرزا جانپور که به پای خب نه دوباره سوت زده و میگه توی به زمین خورده. آیا انتقام از اون فرصت های بازگونه صحنه شان استفاده نمی کنه. یه بار دیگه صحنه رو از این زاویه ببینید. این ضربه در حال امتیاز رو تیم ما دادن. طبیعت به کمک خط حمله میاد در حالی که کوچ همچنان نگران هست. این ضربه طبیعت هست. ماتئوش بیانیک توپش با اوت میده. لهستانی هایی که به مراتب بیشتر از تیم ما دارن سرویس خراب میکنن. چهارده سیزده یک امتیاز برتری با تیم ما. میرزا جانپور مشتبه سرویس خوب را میزنه. بیانی شهرام محمودی آفرین به این بازی کن داره کنده. خیلی قشنگ استفاده از توپ برگشتن زمین ما. همچنان شهرام محمودی است که کار رو تموم میکنه. یک امتیاز حساس رو به دست میارن. 15-13 برای تیم ما. این صحنه ای که با هم دیدیم از ضربه شهرام محمودی. باز هم مجتبی میرزا جانپور. حالا یه مقدار فاصله گرفتیم، دو امتیاز. باز برای نوواکوفسکی. موقعیت دارن بچه‌های ما. شهرام محمودی ضلع آخری که در واقع به او خط میشه و او ضربات رو میزن. امتیاز 16 به دست میاد. ببینیم این صحنه تماشایی رو.
عالی میزنه، عالی. از قسمت فنی دوم فاصله امتیاز 3 میشه، یه مقدار شرایط بهتر نسبت به چند امتیاز قبلی. امتیاز ها رو هم میبینید که به چه شکلی از 13 14 15 16 رو ما امتیاز ها رو تونستیم به دست بیاریم و لهستان امتیازی نگیره. جالبیش اینجاست که لهستان خودش دریافت کننده اول هم بود. این فرصت هم اجازه میخوام سلامی هم عرض کنم خدمت بینندگانی که از طریق شبکه ورزش و همینطور از طریق جام جم و اشتی دارن این بازی رو تماشا میکنن. خدا قوت به همه همکارانمون که در بخش‌های مختلف سازمان و هر ترتیب این بازی زیبای تیم ملی کشور ما در مقابل لهستان رو تقدیم حضور شما عزیزان میکنن. تصویر زیبا از زمین 9-9 والیبال در رقابت‌های لیگ جهانی والیبال. میرزا جانپور این بار توپش به اوت میره. شانزده 14 دو امتیاز هنوز تیم ما جلو هست. یعقوب یاروش چهره موسا شاخه رو میبینید آماده نموده که این روتور لهستان هستن. معروف یه جای خالی لوماش، حالا برای یعقوب یاروش جمع میشه. مرندی مجموع موشه پاسو همینجا سخت و پرداخته کنه برای عبادی پور. کسی نیسته تای زمین لهستان توب رو جمع کنه. 17-14 ببینیم ضربه میلاد عبادی‌پور رو به این شکل به دستان مدافعین می‌خوره. کوبیاک منتظر هست تا زاتورسکی بره، او هم فقط نگاه می‌کنه. 17-14 موسوی یکی دیگه از موسوی نیست بهش به اوت رفت. یک امتیاز برای لهستان. 17-15 متوش میکا سرویس خوبی هم میزنه. پاس برای میرزا جاپور، یک آبشار تماشایی از او. خیلی دیدنی بود کار میرزا جاپور. یک پرش بلند با صحبه تمام کننده از این جوان 1.95 سانتی متری سعید معروف. دست کوبیاک برای نوواکوفسکی توش بر میکرده. یه بار دیگه میکا این بار منطقه رو عوض میکنه. توپ جمع میشه، میرسه مرندی. آره میرسه، حالا توپ رو باید بزنه. مرندی میزنه. کجا توپ خوابید؟ کجا توپ خوابید؟ بدشانسی بودن واقعا بچه ها. ضربه این بازی کن داشت تو اوت میرفت تو زمین ما خوابید. 18-16 پیوتر نوواکوفسکی بالاخره یه سرویس زد، رها میکنه سعید معروف. سعید معروف با تجربه توپ رو رها میکنه و همین هم باعث میشه که بیان یک فریب بخوره. 19-16 اینجا رو عرض میکنم کاره قشنگ سعید معروف. 19-16 عبادی پور با فاصله توپش اوت رفت. گشگوش لوماچ سرنفتاری رو میزنه برای میرزا جانپور. خوب که به اوت رفت. حالا
خب نه میگه به دست مدافع لهستانی دوبار اول برخورد کرده. خب میکا شماره 20 شد. ببینیم این صحنه رو. عجیبه که آنتیگا نمیگه صحنه رو ببینه، قبول میکنه و میاد عقب. اینو میبینی برای چی میگم به این جهت که ست داره تموم میشه. حالا شانسی بود که میتونه سندش استفاده کنن که اتفاق نیفتاد. 20-10 بسیاریتی که بچه های ما خراب شده اما 20-18 هست. خب یک یه صحبه عالی و تموم کننده است موسوی. دفاع رو واقعا نمیشه دفاعش کرد. نگاه کنید با تکل خود در مقال بیانیک مسلط و پرقدرت همه چی فراهم بود برای امتیاز. کسی در مقابلش نبود. 21-18 به سود تیم ما هست. شهران محمودی، کابیاک، لومچ برای یاروش. کوچ میزا جانپور یه تشری رو میزنه. یعنی محکم زد. از بین دستان دفاع ما هم توب عبور کرد. یک سرویس خوب از بیانیک. مهدوی که به زمین اومده. کابیاک موقعیت برای میکا. مطبشو میزنه این بازیکن بلند قامت تیم لهستان. فاصل امتیاز کم میشه. شاید تو باش درخواست وقت حساب کنه که همین اتفاق هم میفته. صحنه آسان داریم میبینیم از ضربه میکا. لهستانیا یه جورایی امتیاز ها رو جبران کردن و اختلاف امتیاز حالا یک شده. 21-20 برای تیم ملی کشور ما هست. سالن رو نگاه کنید. همه جای سالن، هر جا که جا بوده جمعیت حضور داره. این هم رحمان محمدی راز، این هم دکتر فیروزی، کسانی که در کنار تیم رو کمک میکنن. سوسته بیانیک دریافت مطمئن. مهدوی به دستان موسوی خوب جفت جور نشد. میکار یه بار دفاع شد، بار دوم بازم دفاع شد. دوباره پیا پی رو دفاع میکنن تا لهستانی نتونن امتیاز برابر رو به دست بیارن. حالا درخواست بازبینی صحنه رو کرد آنتیگا. باز هم باید منتظر باشید تا داور دوم رأیش رو اعلام کنه. توپ که داخل شد. خب کاملا صحنه مشخصه. توپ در زمین لهستان خوابیده. 22-20 این یاروش هست، این هم موسوی و این هم میرزا جانپور. لومچ برای یاروش پشت دفاع. کاشی موسوی خودش میزد زودتر. چرا مکس کرد؟ به هوا این که مرندی بیاد و توپو جمع کنه. اینجا ببینید با هم دیگه خیلی هم تو ارتفاع گرفت. میتونست زودتر بزنه. سعید معروف به جای خودش در میکرده. قائمی هم به جای میرزا جانپور به زمین میاد. یکی دیگه از دریافت کننده های قدرتی ما هم به زمین میاد. 22-21 یه سرویس خوب است
یاروش، توپچوری در زمین لهستان، اشتباه مسلم، حالا در یه پاهم محمودی، سعید معروف یه پاس سوالی این دفعه تکس فور کرد، این دفعه تکس فور کرد، دست موسوی و سعید معروف رو میخونه مدافع لهستان. ببینید نیکا هم تازه دفاع کرد، نه دفاع وسطشون نواکوفسکی، این دفاع یه کناره که داره دفاع وسط رو انجام میده نیکا، خیلی پرید 22-22 یکوب یاروش سبچه آروم میزنه یه بار دیگه، این بار موسوی همچنان برتر کارهای سرعتی در زمین ما باشه، حرکت رو ببینیم یه لحظه کافیه دیر بپرید، نواکوفسکی که اصلا نپرید. خب تعویض برای تیم ما، موسوی از زمین بیرون میره و سنوبر با شماره 22 به زمین میاد، 23 ما هستیم و 22 لهستان. برای یک سرویس هدفدار او رو به زمین آوردن، لهستانی که سوم رنکینگ فدراسیون جهانی هست، ما دهم هستیم. تیم به بیرون میزن و امتیاز 23 کوواچ یه لحظه خودش رو زد، موسوی به چقدرش بر میکرد، انتظار زیادی هست واقعا از این بازیکنی که باید بتونه در شرایط سر حداقل یک سرویس رو بزنه. این سمت هم لهستانی ها تعویض رو انجام میدن، لوماچ رو از زمین بیرون میارن و مزدانک بازیکن 2.11 رو به زمین میارن برای دفاعی روی تور. ببینیم میتونه حالا دفاع کنه، یه جای خالی عالی، لهستانی که همه به گوشه های زمین رفتن، احداد آنتیکا هم در اومد. ببینید اینجا میپره عادل غلامی، این جای خالی فرهاد قائمی و شش بازیکنی که فقط نگاه کردن توپم خوابید. لوماچ بر میکرده به زمین، 24-23 این توپ رو اگر لهستانیا بخوابونن کاری مدار وقت سخت خواهد شد. ببینیم چه اتفاقی میفته. یه بار اینکه میکا نمیتونه ضربه رو بزنه، موقعیت فراهم شده برای امتیاز 25، میلاد عبادی‌پور توپ رو میخوابونه و امتیاز 25 به دست میاد در شرایطی که نزدیک بود لهستانی‌ها امتیاز برابر رو به دست بیارن. خوشحالی هموطنانمون، یک ستاره بچه‌ها می‌برن، اما هنوز داور اعلام نکرده. یه مقدار با ما همراه باشید، درخواست کردن که صحنه رو باز ببینن. داور هر دو تیم رو میگه تو زمین باشند و جایی نرن. ضربه پایانی میلاد عبادی پور از بین دستان مدافعین لهستان به زمین میاد. حالا به چی معترض بود آنتیکا؟ شاید اون صحنه‌ای که یه میلاد مشکوک بود که پنجه دو ضرب شده، نگاه میکنم ببینم چه اتفاقی افتاده. چه رأی رو اعلام میکنه؟ خب امتیاز رو به تیم ما میدن و حالا زمین ها رو باید عوض کنن. 3 دقیقه استراحت خواهیم کرد، با دوستان در پخش شبکه 3 شبکه ورزش هستیم تا شروع ست برد. خب با سلام مجدد خدمت عزیزان بیننده، ممنون هستم از دوستانمون در پخش شبکه 3 و هم تو شبکه ورزش. آمار ست اول رو
روی تصویر مشاهده می‌فرمایید ما در حمله خیلی بهتر بودیم. در توپگیری همینطور، در دفاع هم شرایطم خیلی بهتر بود. 4-2 بودیم و این آمار برتری باعث شد تا به هر ترتیب ست اول رو بچه ها از لهستان ببرن. هرچند هم خیلی نزدیک به هم پیش رفتیم که در نهایت به سود ما به پایان رسید. اما ست دوم با ساخت آقای کاکادور از برزیل آغاز میشه. دریافت رو لهستانی ها انجام میدن. بیلیک اول امتیاز برای لهستان او میگیره. جره بیلیک هست در مقابلش عادل غلامی. خب یافتر به زمین اومد فابیان دژیسکای 25 ساله. پاسور اینم پاسور خوبیه ولی خب اون پاسور تجربهش بیشتره. یه ضربه خوب از میرزا جانپور که به دستان یعقوبیا روش میخوره. این چهره یک مدافع قدرت و در انتهای زمین هم دریافتی رو به همراه نداشته باشه. عادل غلامی، فابیان برای یاروش، فابیان دژیزگا، حرکت او رو میبینید. این سمت هم با یک مدافع اون زربش رو میزنه. میخال کوبیاک روزه باشگاه هالک بانک ترکیه توپش به تور میکنه. پرتاب توپش برای سرویس پنشی پرتاب خوبی نبود، خیلی به جلو انداخت. انتیکا 2-2 امتیازات هر دو تیم هست. محمودی شهرام دست میپا میزنه. فابیان کوبیاک زفارسکی توپ رو جمع میکنه. حالا برای میکا با قدرت در دوبار اول میگه توپ به دست مدافع خود. همه بچه ما رو حمله میکنن سمت کاکادور. سعید معروف کاپیتان تیما این سمت هم کوماچ نمیاد عقب. سعید معروف کارت نگیره. حالا خود 2-2 امتیازات دو تیم میشه. 23 ماتئوش بیانیک مشروعش از پاس قدرتی استفاده کنه. میرزا جانپور بغل دست دفاعی کنار. کار سختی بود اما از پاس کار بر اومد. این چهره میرزا جانپور رو صحنه قبل تونست یک امتیاز رو بگیره. مدافعین ما هم صحبت میکنن، کاملا باید هوشیار باشن در کارهای فابیان دژیسگا. کوبیاک میرزا جانپور اوت به سود لهستان. نگاه معنیداری کرد بهش سعید معروف اما باید سرویس رو زد در مقابل لهستان. 4-3 این جمعیت میکنی به این شکل اجازه یه زنن سرویسون نمیدن به یاروش. اما اون سرویسون میزنه بعد هم نزد. میلاد عبادی پور که پشکه به اوت رفت، به دست کسی هم نخورد. 5-3 لهستان جلو میفته. دفاع وسط نرسید اما خیلی دیگه به توپ زاویه داد. یعقوب یاروش دنبال تو فابیان دژیسکا نزد. حالا بار دوم، این دفعه دیگه نواکوفسکی فرصت رو از دست نداد. خودش اصلا معلوم از بازیش راضی نیست. تقاضا رفت استراحت میشه برای تیم ملی کشور ما. این بار اول که نتونست من اندیکی با گرفت، این بار دوم هم نکنید زیر دستان
نوواکوفسکی قرار گرفت دیگه تو همچین عمود کرد که دیگه بر نگرد. کوواچ صحبت میکنه با بچه ها. راضی نیست. 6-3 به یک بار 3 امتیاز رو لهستانی ها گرفتند و فاصله شون یه مقدار زیاد کردن. تیم برای ادامه بازی به زمین بر می‌گردن. شسته ببینیم سر میشه یاروش رو خوب زد برای میکا فابیان گرزیگا. اشتباه مسلم از لهستان باید شد تا این توب ما برسه. ضربه اولو باید میزد. این دلهوره بازی اجازه نداد و این ضربه با دفاع سعید معروف و موسوی که سعید معروف هم دفاع کرد. 6-4 سید محمد موسوی سرویس عالی رو میزنه. یک امتیاز سرویس رو میگیره از لهستان. تماشایی زد موسوی. سرویس چه عرض کنم آبشار بود واقعا. توپی که با چه سرعتی وارد زمین لهستان میشه. حالا وقت گرفتنش هم سخت و دشوار. حساب کنید با دو تا ساید بشین توپ رو سر پاسورم برسیم. یه بار دیگه این بار توپش به اوت میره. خودشم ناراحت از اینکه یک امتیاز رو خوب از دست داده تیم ما. 7-5 نوبت به نتیجه میکا میرسه. سه هدفدار رو میزنه معروف. خیلی در زمینه. خب خطای تور. خطای تور از کابیاک. اختلاف امتیاز 1 میشه. جاهای کابیاک هست. قشنگ هم به تو خود. ممنون هستیم از دوستانمون. صحنه ای رو نشون دادن که قشنگ هم مشخص بود که خطای تور انجام داد. سعید معروف دست کوبیاک میزنه. یه پاس کوتاه پشت برای نوواکوفسکی. 8 امتیاز. وقت حساب فنی برای دو تیم. اومدن فابیان دژیزگا یه مدار خط حمله لهستان رو تغییر داد مثل همین صحنه. خدمت رو عرض کردم سنش نسبت به لوماچ کمتر است اما لهستان خیلی خوب پاس داد. انتیگا تو والیبال لهستان رو واقعا یه تکونی داد. تونست این تیم رو سال گذشته قهرمان جهان بکنه. بودن کوواچ بعد از این بازی ما باید منتظر باشیم تا جمعه که بازی با روسیه خواهیم داشت. دو بازی رو با تیم روسیه که هر دو بازی رو امیدواریم تیم ما ببره. جمعه و شنبه بدون استراحت. باز هم نوواکوفسکی که بشه به اوت میزنه. خودش هم متعجبه که واقعا چش شده که اینقدر سرویس خراب میکنه. 8-7 باشم انتیگا صحبت کرد.
کابیاک پاس رو نمیدن برای یاروش، ولی با دقت زد توپا، حیف از دست بره، واقعا حیف از دست بره. ببینیم از کنار دستان موسا جانپور دژیزگا، عادل غلامی، سعید معروف که هنرنمایی میکنه تو پاس. چرا؟ صحنه واسه اینجا نشون میده، یه دفعه هم شما نمیبینید. پنجه های طلایی او و به این شکل مدافع چقدر راحت آبشارشو میزنه. 9-8 عادل غلامی بچه ای سرویس رو خراب کرد، به تور میخوره. 10-8 عصبانیت عادل رو میبینید. کابیاک سرویس پرشی نمیزنه، سرویس هدفدار رو میزنه. میرزا چاپور به دست دفاع میزنه، اینقدر با قدرت میزنه که ببینید هر چه تلاشم بکنم این توپ نمیرسن. یکی به دست یاروش میخوره. ده نو میکا آماده است، این هم شهرام محمودی، دست خود میکا هم زدن. پس برای توپ اوت میره، دار اول رنشو اعلام میکنه، امتیازات برابر میشه. بلند ضربه که یاروش زد بدون برخو، اینجا بدون برخو به مدافعین ما به اوت میره. یه بار دیگه شهرام محمودی، حالا پاس برای میکا. جالبه بدونی که آی کوواچ حالا از هر دو یار آزادش داره استفاده میکنه. برای دریافت اول مرنگی، برای توپگیری عبدالرضا علیزاده. سرویس خوبه بینیک، ببینیم شهرام محمودی جای خالی، حمایت رو فابیان انجام میده. میکا ضربش آرومه، با یک دست. یه بار دیگه برای میکا، دفاع جا موند. فابیان دژیزگا مسلط‌تر داره توپا رو تقسیم میکنه، ضربه رو از این زاویه ببینیم. 12-10 یه سرویس خوب پرس، یک امتیاز سرویس رو میگیره از میلاد عبادی پور. بیانیک 13-10 باز هم حاصل امتیاز 3 میشه. به 4 نفر برای دریافت، شهرام محمودی هم حالا میاد به کمک دریافت اول. بیانیک سرویس رو آروم میزنه، یه جای خالی، دستشو همتاش فابیان میخونه. توپ گیری در انتهای زمین، سعید معروف دنبال توپ، بلندی برای شهرام محمودی، اما توپ اوت رفت یا نه داور اول نمیدونه. خب اعلام میکنه امتیاز رو به تیم ما میده. آنتیزاری کلافه شده، ببینیم صحنه رو. خوب که اوت رفت، حالا اگر به دست
بازیکن خورده دیگه داور اول اعلام کرد 13-11 ایرزا چانپور فابیان برای نیکا جمع شده سعید معروف نگاه کنید چقدر با سرعت به سمت توپ میره خطای پنجه جزه اما این بار از سعید معروف اعلام میکنه سعیدم بعد شوری با داور اول داره صحبت میکنه ندید شانس آورد که ندید واقعا کابیاک به میسوی میگه که بذارید کاپیتان صحبت کنه و دخالتی نشه نیازی نیست واقعا بچه ها به این حاشیه ها برن یه کارت زرد کوبیاک نشون میده یه مقدار حالا کلنجار رفتن با داور هم بالاخره نکنید یه کارت زرد به شهرام محمودی میدن البته فقط در برگ منشی یادداشت میشه اگه قانون قبول که هر دو تیم یه امتیاز از دست میدادن مالکه رو توپن با هر که میدنش میگرفتن میدادن به تیم مقابل توپ اوت میره سرویس یعقوب یاروش رضا جانپور از جمعیت بخواد که تشویق بیشتری رو انجام بدن خداییش هم کم نداشته جمعیت دیگه 14-12 موسوی ببینید تا کجا میره فابیان برای میکا خوب زد تو جمع شد یه دفاع سعید معروف برای ایلاد عبادی‌پور تو که اوت رفت حالا هرچی هم بچه ها میزنن بلافاصله پشتبندش میگن به دست دفاع خورد گیری دیدنی است برای بچه های تیم ما ضربه میلاده با از بین دستان مدافع پانزده دوازده سرویس از دست میده میکا کاپیتان سعید معروف نوواکوفسکی یعقوب یاروش نه فایی توب اونقدر نبود که بشه توپ رو از روی تو رو بور کنه شانزده همین امتیاز وقت اسم فنی دوم ضربه یاروش که نصف و نیمه هم جمع شد چی تلاش کرد نتونست علیزاده بیکره کاره کرد چقدر دوست داشتیم این بازی باشه چه بازی اول چه این بازی اما نشد آسیب دیدگی بهش اجازه نداد جای شما عزیزان هموطن در سالن 12000 نفری مجموعه ورشی آزادی خالی است اما خب جا هم نبود واقعا دو تیم به زمین بر میکرد نوواکوفسکی
نرسید به معروف وقت فایه لهستان سه مدافع ده سیزده داری یواش یواش لهستان فاصله میگیره نوواکوفسکی این بارم خوب زد یه پاس یک دست برای میلاد عبادی‌پور میرسه به خوب عبادی‌پور خودش دریافت کرد میگم خیلی سخته که برسه اما خودش رسوند 17-14 تماشایی هم زد در 14 هستیم میلاد عبادی‌پور بازی کنه 22 ساله تیم ما سرویس هم خوب نزد خودش سر خودش هم داد میزنه 18-14 سعید معروف یه اشاره به رحمان محمدی راد میکنه حالا بدون نظر چیه فابیان دژیسگا برای عادل غلامی توپ اوت رفته حالا خطاهای بچه های ما داره کار دست ما میده وقت استراحت رو میگیره کوواچ آره وقت استراحت رو درخواست میکنه حالا موقعش ببینیم سعید معروف کوواچ هم صحبت میکنه 19-14 لهستان جلو هست کوواچ با رحمان محمدی را اینجور که با هم صحبت میکنن یا نظرهاشون با هم مثل که یکسان نیست اما همه کارت فنی در تلاشه که به حال تیم خوب بازی کنه سعید معروف برای عادل غلام این بار دیگه توپ رو میخوابونه در سمید لهستان 19-15 تیما دو وقت استراحتشو گرفته نگاه کنیم این ضربه عادل غلامیه خودش هم زننده سرویس خواهد بود چقدر مکس کرد دوباره اول برای زدن سود کابیاک تجربه بالاش استفاده میکنه توپ رو میخوابونه 20-15 ضربه کابیاک نمیدونم چرا موسوی نپرید خود کابیاک هدفدار رو او میزنه برای موسوی یه لحظه فابیان دژیسگا نه به طور کامل نصف و نیمه تو گمت دریافت کرد 20-16 دو تعویض نه یک زب سعید معروف از زمین بیرون میره و امیر غفور حالا نکنیم موسوی رو داریم امیر غفور هم داریم میرزا جانپور هم در خط دفاعی رو تور داریم یعنی سه بلند قامت تیم ما ببینیم چه کار خواهند کرد میکار تو بر میکرد پاس برای باسن اون منطقه یه جای خالی وسط تو که انداخت تو بند نرسید درخواست بازبینی صحنه رو میکنه دیگه کلافه شده کاپیتان کابیاک نیمکت لهستان رو ببینیم درست بود جای خالیش توپم خوابید حالا
میرن صحنه رو میبینن. ترتیب اینها امتیاز های میزبانی هم چه راحت هم بشه تو این سانریت. خودش مسئول مسابقات لیگ جهانیه. کاکادو دستش به سمت زمین لهستان هست و امتیاز توپ رو به لهستان. درست بود، حالا اعتراض به جایی نیست. سعید معروف هم به داور دوم میگه درسته. خب میلاد عذرخواهی میکنم، مهدی مهدوی به زمین میاد تا خط حمله ما سه مهاجم رو در اختیار داشته باشه. بیانیک ایرزا جانپور امتیاز میگیرد، دفاع مقابلش میکا 21-17. سکوت سالن برای اینکه ما باید سرویس رو بزنیم. 21-17 لهستان جلو هست. مدافعین ما رو میبینید، این هست سرویس عالیه میزا چانپور برای نیکا که داخل شد. حتی گهتار که دیگه حالا داخل رو نشون داد. کوواچ کلافه است. بیسه دو هفته خیلی هم عصبانی. یاروش یه ضربه خوب، دفاع لهستان منطقه بازی رو عوض میکنه. امیر غفور ضربه آروم هر طوری از عبور میدن. حالا موقعیت برای بچه ما فراهم میشه. مهدی مطقی میبره بازی، یه ضربه از میداده بازی خوب. دیگه تو بر نگشت، دیگه تو بر نگشت و امتیاز برای تیم ما به دست میاد. این صحنه تماشای کار میلاد بادیکن. 22-18 موسوی سرویس پرشی خواهد زد، فاصله توپش هم به اوت میده. 23-18 کوواچی استراحتی هم خب به بازیکن اصلی داد. شهرام محمودی، سعید معروف، فرهاد قائمی، مهدی مهدوی برای امیر غفور. خوب زد آبشار شد. 23-19 هنوز با این زیب پایان نرسیده. بیست و سه نوزده امیر غفور امتیاز 24 برای لهستان. بیست و چهار نوزده نوواکوفسکی، امیر غفور که دستان بیانیک میمونه. 24-20 ضربه امیر غفور.
24 20 باید ببینیم سرویس میلاد عبادی پور میتونه دریافت اول رو در زمین لهستان به هم بریزه یا نه. والا میزنه، خوب هم میزنه، تو بر میکرده، یک موقعیت عالی و راهم میشه برای میرزا چاپور. لهستانی توپ رو بر میکردونن، یه ضربه است مهدی مهدوی، دوبار اول نمیپد، توپ هم به دستش نخورد. امتیاز 25 به دست میاد تا در ست، حالا یک ست برای لهستان و یک ست هم برای تیم ملی کشور ما باشه. تیم ها 10 دقیقه استراحت خواهند کرد. یه بار دیگه هم تشکر میکنم از دوستان تو بخش شبکه 3، بخش شبکه جام جم، شبکه ورزش و همینطور دوستانی که تلاش کردن از شبکه‌های مختلفی بازی رو تقدیم حضورتون می‌کنن. یه چند لحظه استراحت کنیم و بعد در خدمتتون خواهیم بود. با سلام مجدد خدمت شما عزیزان بیننده، هموطنان گرامی، همونطور که مطمئنن بازی گرم و تماشایی تیم ملی کشور ما رو در مقابل تیم لهستان دیدید، تا اینجای کار یک ست یک ست هستن از تیم لهستان. جاروس با 10 امتیاز و ما رو هم میرزا جانپور با 8 امتیاز، امتیاز آورترین بازیکنای این دو ست بودن که هر دو هم بازیکنان قدرتی در تیم ملی کشور ما، میرزا جانپور و در تیم لهستان هم یعقوب یاروش. همونطور که بازی اول هم خدمتتون عرض کردم، این قانونی که فدراسیون جهانی گذاشت، آقای سانویت هم که خودش اینجا الان چون مسئول مسابقات لیگ جهانی هم هست، الان ناظر فدراسیون جهانی این بازیه، خدمتتون عرض کنم که تعداد برد تیم ها در بازی ها ابتدا ملاک هست برای صعود کردن. سوالم کرده بودن خیلی که تو گروه ما، خدمتتون بارها گفتیم از گروه ما تنها دو تا تیم میره بالا، اما از اون گروه، گروه اول، چون برزیل میزبان دور پایانی هست، خود به خود تیمش بالا رفته، دو تا دیگه هم میرن بالا، میشن سه تا تیم. این گروه هم که ما قرار گرفتیم، آمریکا خودش قهرمان لیگ جهانی بوده سال گذشته، همین لهستانی که داریم باش بازی میکنیم قهرمان جهان در سال 2014 بوده، روسیه که امسال شرایط تیمش اصلا شرایط مطلوبی نیست، اما خب اگه بخوایم پیشینش رو بگیم بهتره فقط به این بسنده کنیم که در رده بندی فدراسیون جهانی در جای دوم بعد از برزیله. خب این شرایط رو تو این گروه برای ما خیلی سخت کرد، اما همچنان امیدواریم و آرزو میکنیم که با حمایت این جمعیت پرشور، شاداب، سرحال، به قول معروف طرفدار تیم ملی، مثل این کوچولویی که نشسته و داره بازی رو میبینه و همه هموطنانمون، آرزو میکنیم که تیم ملی ما ببره و بتونه از این گروه صعود کنه، هرچند کار سختی. بریم، بازی داره آغاز میشه. دور اول سوت رو زد و باید فابیان گژیز داد که با اومدنش واقعا خوب کار کرد به زمین، ببینید چه خواهد کرد، تو به تور میزه. اول امتیاز رو لهستان میگیره، این فابیان دژیزگا است، 25 ساله، 1996 ساله، متولد بوردو فرانسه، اما بعدی که اومده لهستان اونجا بوده، پدرش هم یه مفسر والیبال بوده. یه سرس خوب دیگه از اون میبینیم، فابیان دژیزگا، موقعیت برای کوبیاک، خیلی خوب زد آبشارش رو، دو امتیاز، انتیگا
توپا نرسه به سعید معروف، همون داستانه میشه که ما بازی با آمریکا داشتیم و بازی با لهستان. دو امتیاز رو گرفتن لهستان. باز هم فابیان دژیزگا. این بار هم خوب پیسنه. نگاه کنید سعید مجبور میشه فقط از پاسای قدرتی استفاده کنه. سه مدافع بازیکنان قدرتی حالا اینجا تعیین کنندن. اینجا جای بازیکنان قدرتی باید بتونن بازی رو از آب در بیارن. این ضربه میلاد عبادی سطح محکمی برخورد بکنه. یکیش یاروش، یکیش کوبیاک، یکیش هم بیانیک. سمتیا فابیان این بار دیگه تو بشه به اوت میره، میاد سمت اندیکا میگه درخواست کن تو داخل شده، او هم قبول میکنه. فابیان دژیسکایی که حالا میاد صحنه رو ببینم. تو اوت شد بعد اختلاف کمی اما خب رفت اوت بکنه. فرهاد قانی اشاره میکنه به جمعیت که تشویق کنن. 3-1 سعید معروف، فابیان، فابیان، نیکا تو جمع میشه. ببینیم میلاد عبادی پور رو باز هم برمیکرده تو یه بار دیگه موقعیت برای بچه‌ها فراهم میشه. سعید معروف تماسی رو عوض میکنه، همین هم باعث میشه تا شهرام محمودی توی یک فضای عالی ضربش رو بزنه و امتیاز رو بگیره. 3-2 اختلاف کم میشه. ببینیم صحنه که شهرام محمودی ضربه رو میزنه. عالی هم زد، عالی. چقدر این پاس تماشایی برای شهرام محمودی رها میشه. 3-2 اوت رسید لهستان. جمعیت اجازه شرایط مطلوب رو به کوبیاک نمیده. کوبیاک میگه برو اونجا رو پشت کن. هنوز دوباره اجازه دادن سرویس رو به کوبیاک نداده. یک امتیاز سرویس رو میگه. خیلی با دقت به توپ ضربه میزنه. خیلی خوب سرویس. بچه ها عقب اومده بودن. این کار تماشایی این بار سرویس رو تغییر میده. پنج سه لهستان. میلاد عبادی پور معادل غلامی برای دفاعی وسط اوت. ششمین امتیاز بیانیک. دریافت میرسا جانپور انجام میده. پاس برای محمودی. قبل از این که نوواکوفسکی برفته ضربه رو میزنه. دیگه من میزنم تو دفاع کن. به میرسا جانپور. 6-4 عادل غلامی.
مساوی است. دریافتش خوب نیست. یارو شانس میاد تو به دست موسوی خود میزه جابون هم چرا اعتراض میکنه. 7-4 موسوی باش صحبت میکنه، تجربهش بیشتر خود. یعقوب یاروش یه ضربه تمام کنه، این آبشارهایی که روحیه تیم مقابل رو به هم میرید. عالی زد، ببینید مثل شلاق به توپ ضربه میزنه. سرعت دست بالای موسوی رو عرض میکنم. از 5 دریافت از همین لحسان یاروش، 8 امتیاز. وقت صرفن این هم مفسر لهستانی است که سال گذشته هم در تهران بود و بازی‌ها رو برای کشورش گزارش میکنه. ما در تهران سال گذشته 2 لهستان رو بردیم، رفتیم لهستان 2 باختیم، 1 در سال جهانی باختیم. بازی اول هم که در تهران در همین رقابت‌های لیگ جهانی ما موفق شدیم لهستان رو شکست بدیم 3-2. در ترتیب بازی سخت و نفسگیرش آسون نیست که فکر کنید حالا به این سادگی ها میشه لهستان رو ببریم. باید خیلی با دقت و حساب شده کار کرد تا بشه این بازی رو از آب در آورد. خب دو تیم برای دو بازی به زمین بر میکرد. محمودی در خط سرویس، 4-2 لهستان جلو هست، 1-0 هم جلوتر از ما. نیکا به جمع میشه، حالا باید بزنه ضربه رو که این کار رو هم میکنه. کابیاک بودی تا کجا میخواد بره دنبالش. چهار 3 این ضربه، حرکت کوبیاک رو ببینید، خورد به تابلو کنار زمین. ما از نایپا حالا دچار آسیب شد. این بازیکن کوبیاک برای ما شهرام محمودی زننده سرویس. بیانیک مرندی توپش رو میگیره، حالا موقعیت برای شهرام محمودی. میره تو کوشان رفت زاتورسکی، از روی تابلو هم پرید اما باز هم به توپ نرسید. جمعیتی که سر از پا نمیشناسه با هر توپ بازیکنهای ما عکس العمل انجام میدن. میکا پاس برای یاروش، دروش آرومه، سعید معروف بلند برای میرسا جانپور، یک جای خالی کوبیاک. میکا با چه تلاشی اما رد نشد، توپ رد نشد. صحنه آسته رو ببینید، این شیرجه بلند کوبیاک، این هم ضربه میکن و اینجا توپی که به تور میخوره.
وقت سرعت رو لهستانی ها درخواست کردن، ولی الحق و الانصاف کوبیاک خوب توپ رو جمع کرد. محمودی 11 امتیاز و یعقوب یاروش هم 18 امتیاز برای تیمشون تونستن به دست بیارن. ممنون از این دوستانمون، آمارهای به جا و به موقع. هر وقت ما سرویس خوب زدیم تیممونم را افتاد واقعا. فابیان و یک دفتر بیانیک چطوسی خود موسوی که نتونست این توپ رو دفاع کنه، دل تو دلش نیست. آنتیگا صحنه رو ببینید با یک دفت این بیانیک خودش هم زننده سرویس خواهد بود. اوت به سود تیم ما، یک امتیاز دیگه بچه ما به دست میارن، امتیاز 6 رو. شش پنج میرزا جانپور، چهره یاروش، اینم میکا یوسفیس پور به تور میخوره، امتیازات برابر میشه. کوچ هم بهش میگه یعقوب یاروش، سعید معروف برای میلاد عبادی پور شنگ میزنه، آشاری میرزا جانپور برای زدن آبشار تماشایی میلاد عبادی پور به این صورت از بغل دست دفاع تا بخواد دفاعی وسط برسه و کار رو تموم میکنه. 7-6 ما یک امتیاز جلوتر از لهستان هستیم. نوبت به موسوی میرسه، به اون سرویسی که ازش بیاد داریم این بار هم پشت به اوت رفت. آنتیگا همه چی رو رو اون تخته نگاه کنید به بازیکناش میگه، همه چی رو. سعید معروف یه پایپ چپ توپی رو به اوت زد، همه چی فراهم بود برای یک امتیازه برتری. 8-7 امتیاز لهستان میشه، همه دفع جوا موندن. میرزا جانپور توپ رو به اوت میزنه و امتیاز 8 برای لهستان. وقت استاد فنی اول، واقعا همه چی آماده بود برای کسب امتیاز 8. امتیاز دارم گوشه تصویر میبینید، صحبت های آنتیگا امشب اگر بچه ها بتونن این تیم رو شکست بدن و امتیاز این بازی رو به دست بیارن، خیلی برای ما در صعود برای مرحله بعد مفید خواهد بود. اما باز هم میگم سهل و آسان نیست. آقای گودرزی هم هنوز در سالن هست و منتظر ببینه نتیجه این بازی، و این هم هموطنان خوب ما در سالن 12000 نفری مجموعه وحشی آزادی.
میلاد بادیپور، یار کوبیاک، درسته پیازش باره لهستان هست. درخواست بازبین صحنه رو میده کوواچ. دو کاپیتان در مقابل هم بودن که حالا ببینیم حالا صحنه رو. نه قبول نکرد و کن اینجا خطایی هم نشد. زوره کوبیاک اینجا چربید. صحنه هم نشون داده میشه هیچ خطایی هم نشده. سعید معروف هم قبول میکنه، کوواچ هم قبول میکنه. 9-7 میکا سرس خوب رو سعد سعید معروف همینجا برای شهرام محمودی. بارکلا بارکلا به شهرام محمودی. واقعا زدن این توپا ساده نیستن، باید خیلی با دقت و حساب شده مثل شهرام محمودی آبشار رو زد. بدنی چقدر قشنگ باز میشه تا این آبشار زده بشه. 9-8 سعید معروف. فابیان برای حالا اینجا شهرام محمودی دفاع میشه، حمایت رو سعید انجام میده. یه بار دیگه شهرام محمودی توپ که در انتهای زاویه. فابیان برای کوبیاک. ببینیم باز هم چه اتفاقی افتاده. کوبیاک این هم کوواچ این برم انتیگا خط گهدار نکنه اینجا ضربه زده میشه. درسته توپ به دست شهرام محمودی میخوره. اینجا به دست شهرام محمودی بعد به آنتن میخوره. امتیازش برای لهستان هست. کوواچ ولکن خط نگهداره نیست. 10-8 سعید معروف پاس با روی بر عادل غلامی. میکا نمیتونه توپ رو جمع کنه. از زوایای مختلف میبینید کار عادل غلامی رو. عبادی پور مدافعین روی تور ما یه سرویس اوت به سود لهستان. امتیاز 11 فابیان دژیزگا. پرشی نمیزنه میزا جانپور. نمیدونم برای چی توپا به اوت میره. خیلی راحت باید توپ رو بزنه. سعید معروف خیلی قشنگ دفاع رو جا میذاره. 12-9 اشاره سعید رو دیدیم. بازم به خود اون میده. نه این بار تغییر منطقه بازی. کوبیاک به زحمت اما توپ بر میکنتونن. حالا موقعیت برای شما فراهم میشه. سعید معروف یه پاس کوتاه. فابیان کوبیاک خیلی راحت امتیاز کرد. خیلی راحت امتیاز کرد. تقاضا وقت استراحت رو میکنه کوواچ. بازی کنه تأثیر گذاریه. نگاه کنید با یه ضربه آروم از دفاع ما یک امتیاز رو گرفت. این بازیکن با تجربه لهستانی که خدمتتون عرض کردم خیلی افتخارات داره.
مدال نقره جام جهانی 2011، مدال طلای لیگ جهانی 2012، برنز لیگ جهانی و قهرمانی اروپا 2011، طلای قهرمانی 2014. برادرش هم که والیبالیست. 13-9 لهستان جلو هست. بچه نباید روحیشون از دست بدن. سعید معروف برای عادل غلامی، دیگر فرقی رو نمیذاره، با قدرت توپ رو در زمین لهستان فرود میاره. 13-10 به این شکل. عادل غلامی بیانیک، مسیرش بود سعید معروف، اما خوب سرعتش زیاده واقعا. اومدن فابیان به جای لوماچ خط حمله رو در تیم لهستان خیلی متنوع کرد. از زوایای مختلف ببینیم کار بیانیک را. اسفس آروم از کوبیاک، میرزا جانپور توپش جمع میشه، میکا پاس رو میده برای یاروش، امتیاز میگیره از سه مدافع ما. موسوی میگه چرا اونجا نشستی عبادی بود، برو اون سمت. تعویض برای تیم ما دیر شد دیگه. روزا چاپور تحویز میشه، بچه او فرهاد قائمی میاد. پشت تور میشه، امتیاز 11 برای تیم ما، 15-11. تعویض برای تیم ما، امیر غفور به جای سعید معروف به زمین میاد. کمربند دفاعی روی تور ما بلندتر میشه. 15-11 شهرام محمودی، میکا، فابیان، توپچینی در زمین ما، اما وارد زمینه لهستان میشه. اون یک دفاع عالی در مقابل یاروش، دفاع موسوی است که امتیاز میگیره. خوشحالی موسوی از امتیازی که به دست میاد، خیلی خودشو پرتاب میکنه که تو بتونه به سمت توپ یاروش بره و دفاع رو انجام بده. واقعا دفاع وسط کارش خیلی سخته، خیلی سخت، خیلی سخت. سرویس از دست میده شهرام محمودی. امتیاز 16 برای لهستان. وقت استات فنی دوم. نگران کوواچ، این هم اندک تماشاچی لهستانی که در سالن هستن. نکن یه گوشی تو گوششه. آنتیگا ارتباط داره با چند تا از کمکاش که بیرون پشت زمین نشستن و اطلاعات رو میده. سلام
16-12. بیانیک سرویس خوب رو میزنه، امیر رفت بولند برای قائمی، به خود او میخورد. دهمین امتیاز. حتی بعضی از بازیکنهای لهستان هم چیزایی تو گوشش گذاشتن که از سر و صدا در امان باشن. ضربه فراد قائمی رو میبینید، به دست میکا میخوره و در برگشتن به خود قائمی میخورد. اینجا بهتر دیده میشه. 17-12 لهستان به بازی برگشت، ببیشه در زدن سرویس ها. این بار هم خوب زد. ورونا فابیان پاس میده برای میکا، مرندی توپ رو جمع میکنه، بلند برای امیر غفور، توپ گیره در زمین لهستان. فابیان نگاه میکنه، یه جای خالی، راحت. امتیاز 18. تمرکز تیمی ما یه مقدار به هم ریخته. امیدوارم که کادر فنی ما بتونه برگردونه این تمرکز رو به تیم. جای خالی میکا، این بار سرویس رو از دست میده. این بازیکن خوب لهستان، حالا هم گفتم جا داره واقعا، بازیکن 21 سالی که از شروع لیگ جهانی در ترکیب اصلی بوده تا الان. قائمی حالا برای تیم ما یک سرویس دیدنی رو میزنه. زاتورسکی برای میکا، دفاعش میکنه، اومد با پاشم بزنه اما نتونه. 18-14 دفاعی قدرتمند بچه های ما، سدی محکم در مقابل این بازیکن. اینجا رو اسکر اومده با پا بزنه، تکرار خواهد کرد قائمی یا نه؟ میزنه فابیان برای میکا. چب آبشاری زد، چب آبشاری زد. اینجا توپ رو فرود بیاری واقعا مثل یه پتک میمونه که روحیه تیم رو به هم میرسه. خیلی مسلط، خیلی مسلط. میتا که گفتم خدمت رو ارز کردم که مثل 6 سانتیمتر قد این بازی کنم. یک سرویس خوب است یاروش، ضربه بهتر از امیر غفور. 19-15 حرکت آیستا رو میبینه از ضربه امیر غفور. سید محمد موسوی، این آبشار تماشایی امیر غفور هست. مدافعین روی تور ما و این هم سرویس موسوی. سرویس های پرشی خیلی خطا داشت، نه این که بخواد تو رو باید بزنه، باید در مقابل تیم لهستان سرویس پرشی زد تا دفعات اول به هم بریزه، کار برای دژیز با سخت بشه. میکا، ورونا، یک آبشار است. یاروش، پاسای فابیان دژیزگار، اینو ببینید از زمانی که اومد چقدر تغییر کرد. 21-15 پاسای عالی برای او مهیا شد. وقت ساعت تیم ما درخواست کرده، یعنی شرایط سخته که بشه حالا به این امتیازات برسید.
سه یک هم به بازی، سه امتیاز لهستانی ها به دست خواهن رو برد. چهره کوواچ رو می چهره نگرانه بود. میکا برای لهستان، امیر غفور از ورونا یک امتیاز میگیره. تعویض برای تیم ما، شهرام محمودی به جای مهدی مهدوی به زمین میاد. کوواچ قصدش اینه تا دفاعی روی تور ما رو بتونه بهتر از قبل بکنه. امیر غفور ببینیم چه سرویسی خواهد زد. زاتورسکی به سختی بلند برای یاروش، رد نشد. ما به این سرویس ها نیاز داریم، خیلی هم نیاز. 21-17 آنتیگا یه لحظه تابلو امتیازات رو نگاه میکنه. خوب اصلا رد نشد. امیر غفور دوباره منتظر میشه تا صحنه آهسته تموم بشه چون مونیتوری جلوش هست و بعد از پایان صحنه آهسته دستور میده تا سرویس رو بزنه. امیر غفور پاس برای یاروش، دست مدافع ما میخوره، توپ بیرون میره. 22 امتیاز. سعید معروف باید به زمین بره چون پاسوری تو زمین نیست. امیر غفور بیرون میره. این بازیکن تونست برامو یک امتیاز رو بگیره به هر ترتیب. تغییرهای متوالی کوواچ تا بتونه تیم رو از زیر فشار در بیاره امکانش هست. میلاد عبادی‌پور به دست کوبیاک میخوره به بیرون میاد. حساب کار 22-18 میشه. ببینیم صحنه آبشار میلاد عبادی‌پور رو. دنبال توپ هم خوش داره میگرده، خیالش راحت بشه توپ اوت شد. حالا باید زننده سرویس باشه. توپش به تور بود. امتیاز 23 رو به لهستان، یک امتیاز حساس برای تیم لهستان. آنتیگا فابیان معروف، کدوم آچه برای فرهاد قائمی. تکتفای یاروش کاری از پیش نمیبرد. همچنان با روحی است فرهاد قائمی. ببینید صحنه که این صورت قائمی امتیاز میگیره. عادل غلامی دریافت مطمئن و کسب امتیاز 24 برای لهستان. چهره کوواچ هم نشون میده که دیگه قبول کرده باخت رو در این ست و کل بازی. 21 برای لهستان. به زمین میاد رافال بوشک به جای میکا، دیگه که به دست موسوی میخوره از اون سمت به بیرون. کوبیاک
موسوی تو به جمع میشه اما وارد زمین ما میشه تو یه بار دیگه سعید معروف میبره بازی به منطقه 4 قائمی توپشو رو هوا میزنن و امتیاز 25 به دست میاد. ببینید لحسانی چقدر خوشحالن که از این بازی سخت و نفسگیر زیر این فشار جمعیت تونستن الان 3 امتیاز رو بگیرن و کار برای صعود ما خیلی سخت شد. البته ما دو تا بازی با روسیه داریم، خود لحسان هم با تیم آمریکا بازی سختی داره، تا ببینیم چه خواهد شد. دقایقی با دوستانمون در پخش هستیم، باز برمیگردیم از سالون با شما خواهیم بود. من موقتا از حضورتون خداحافظی میکنم و ببینیم حالا روز جمعه بازی با روسیه چه خواهد شد. فعلا خدا نگهدار. با بانک، مجموعه خدمات نوین بانکداری الکترونیکی. با بانک آینده. تغذیه عمیق پوست سر با شامپوی جدید کلیر، فناوری نوتریوم 10، ترکیبی از ویتامین ها و مواد معدنی که پوست سر را به عمق سلای تغذیه و مشکل شوره را از ریشه حل می کند. موهای بدون شوره با شامپو جدید کلیر. در پایان بازی به نام خدا، سلام به شما سروران عزیز، سر از جانم، خسته نباشید. بله بینندگان عزیز و ارجمند، همچنان در خدمتتون هستیم. همونطور که مشاهده فرمودید، تیم ملی والیبال کشورمون در برابر قهرمان جهان، شاید الان 10 ماه بیشتر نمیگذره از وقتی که، شاید هم کمتر، که تیم ملی لهستان در کشور خودش قهرمان جهان شد و به هر حال ما هم یه نبرد نزدیک و پایاپای داشتیم، اما خب متاسفانه باختیم، شانسمون کمتر شد. اما هنوز امیدواریم. دو بازی آسان با توجه به نتایج با روسیه در تهران داریم، در مقابل لهستانی ها دو بازی سخت با قهرمان سال گذشته لیگ جهانی یعنی آمریکا در کشور خودشون دارن. آقای حسینی، به هر حال اتفاقی بود که افتاد، ایشالله که تو بازی های بعدی بچه ها بهتر ظاهر میشن. شما بیننده های عزیز که در مسابقه ما هم شرکت کردید، قطعا اکثرتون دوست داشتید که تیم ما صعود بکنه، هنوزم اتفاقی نیفتاده، امکان صعود ما وجود داره، اما یه ذره کارمون سخت‌تر شد. به هر حال از بین شما هموطنان عزیز به 10 نفر از شرکت کنندگان به قید قرعه جوایز ارزنده اهدا خواهد شد. شکلی که همیشه حامی سرزندگی و سلامت شما هموطنان عزیز بوده، به قید قرعه به 10 نفر از شما عزیزان 10 کیت سلامتی شکلی رو تقدیم میکنه
و امیدواریم که همیشه شما سلامت باشید. شکلی همیشه سلامت. عرض کنم خدمت شما که منم خسته نباشید میگم، انقدر ما تو والیبال بردیم وقتی میبازیم احساس میکنیم خیلی بد شده، واسه که اینجوری نیست. در شرایطی که واقعا بچه‌های حسینی زحمت فراوان کشیدن و طبیعیه که به هر حال هر بازی برد و باخت داره. من مطمئنم اون چیزی که برای بیننده‌های عزیز ما جالب توجه است اینه که ما بازی خوب خودمون رو از بچه‌ها دیده باشیم، یعنی بازی همیشگی بچه‌ها رو دیده باشیم که فکر می‌کنم در بسیاری از دقایق بازی اینطوری بود. خب البته افت‌هایی هم داشتن نسبت به بازی قبل، اما در مجموع بازی نسبتاً خوبی رو هم بچه‌ها در این بازی به نمایش گذاشتن. امیدواریم در بازی‌های بعدی هم بهتر بشه. منم می‌خوام بگم حامیان خوب تیم والیبال، شما مردم نازنین 24 ساعته می‌تونید پیامک بزنید به چه عددی؟ عدد 1 رو به 360 ارسال کنید. شما حامیان تیم والیبالید، جوایز بسیار بسیار نفیس تقدیم شما خوبانه. این قصه مسابقه ما با قصه بهزاد جان فرق میکنه. این حامیان تیم ملیان 1 رو به عدد 360 ارسال بفرمایید. من یه نکته رو عرض بکنم، ما مسابقات مهم فراوانی در رشته والیبال در پیش داریم. دو بازی حساس با روسیه داریم، کار ما در لیگ جهانی هنوز تمام نشده. بعد به فاصله بسیار کوتاهی مسابقات جام ملت‌های آسیا رو داریم که بسیار حساسه، و بعد در شهریور ماه مسابقات بسیار مهم جام جهانی رو خواهیم داشت که انتخابی المپیک است. 10 نفر از شما هموطنان عزیز امشب برنده خواهید بود و از طرف شکلی حامی مالی برنامه که همیشه سرزندگی و سلامت شما رو خواسته، 10 کیت سلامتی رایگان به شما اهدا خواهد شد و امیدوارم که همیشه شما هم سلامت باشید و طرفدار والیبال همیشه بیاد و از تیم ملی والیبال کشورمون حمایت بکنه. شکلی همیشه سلامت. فرصت زیادی نداریم آقای. من فقط خیلی سریع یه بار دیگه میگم که عدد 1 رو به 360 ارسال کنید. این باعث میشه شما هوادار والیبال باشید. حتما نباید توی استادیوم بیاید. همین الان گوشی موبایل بردارید، 1 رو به 360 ارسال کنید، متوجه خواهید شد. خیلی متشکرم. فرصتی نداریم تا دیدار دیگر که افتخار داشته باشیم در خدمت شما هموطنان عزیز باشیم، به اتفاق همه همکاران خوبمون در ورزشگاه آزادی و همکاران بسیار عزیزمون در پخش. از حضور گرامیتون خداحافظی میکنیم. خدا نگهدار، پیروز و سربلند باشید.